این فسخلی رو میبینید؟ این قاتل خاموش تو دنیای الکترونیکه. شاید اصلا به چشمتون نیاد، اما میتونه دلیل کار نکردن تلویزیون گرون قیمتتون، پاوربانکی که دیگه شارژ نمیشه، یا حتی اسباب بازی مورد علاقه بچه‌تون باشه. اسمش خازن پلی استر. شما ساعت‌ها وقت میذارید فیوزها رو چک میکنید، کابل‌ها رو عوض میکنید، ولی دستگاه هنوز یه تیکه پلاستیک بیجونه. همه اینا زیر سر همین مجرم کوچولوئه که پیدا کردنش یه کابوس واقعیه. حالا چی میگید اگه بهتون بگم کمتر از چند دقیقه با یه ابزاری که احتمالاً همین الان تو خونه دارید میتونید مچ این جنایتکار پنهون رو بگیرید؟ اگه بگم دیگه نیازی به تعمیرات گرون و عوض کردن کل برد نیست چی؟ تو این ویدیو بهتون نشون میدم که چطوری فقط با یه مولتیمتر ساده راز سلامت این قطعه حیاتی رو فاش کنید. پس با من همراه باشید تا یاد بگیرید چطوری جلوی یه فاجعه الکترونیکی رو بگیرید و یه مهارت کلیدی به جعبه ابزارتون اضافه کنید. قبل از اینکه یه راست بریم سراغ تست، بذارید یه قدم بیایم عقب‌تر و ببینیم اصلا این خازن‌ها چی هستن و تو دنیای الکترونیک چه نقشی دارن. فرض کنید یه برد الکترونیکی یه شهر شلوغ پلوغه. پردازنده‌ها مغز متفکر شهرن. مقاومت‌ها پلیس راهنمایی و رانندگی ان و سیم‌ها هم خیابون‌ها. تو این شهر خازن‌ها مثل منبع آب اضطراری یا حتی کمک فنرهای فوق سری میمونن. کار اصلی خازن اینه که انرژی الکتریکی رو ذخیره کنه و بعد وقتی لازم شد آزادش کنه. این کار رو خیلی سریع‌تر از یه باتری انجام میده. خازن مثل یک فنر عمل میکنه. شما با برق فشردش میکنید و به محض نیاز این انرژی رو آزاد میکنه. همین قابلیت ساده کلی کاربردهای خفن رو ممکن میکنه. خازن‌ها نوسان ولتاژ رو صاف میکنن، نویزهای مزاحم رو حذف میکنن، توی مدارهای زمانبندی نقش تایمر رو دارن و سیگنال‌ها رو بین بخش‌های مختلف مدار پاس میدن. بدون خازن‌ها تقریبا هیچ دستگاه الکترونیکی مدرنی که هر روز استفاده میکنیم، از گوشی موبایلتون گرفته تا کامپیوتر و تلویزیون، اصلا کار نمیکنه. دنیای خازن‌ها خیلی متنوعه. ما کلی مدل‌های مختلف داریم. خازن‌های الکترولیتی که گنده هستن و معمولا تو منابع تغذیه پیدا میشن. خازن‌های سرامیکی کوچولو که برای فیلتر کردن فرکانس‌های بالا عالیه. و البته ستاره ویدئویی امروز ما خازن پلی استر. هر کدوم از اینها ویژگی‌ها و کاربردهای خودشون رو دارن. و اینکه بدونیم با چه نوع خازنی طرفیم، اولین قدم برای یه تست درست و حسابیه. خب حالا بیایید زوم کنیم رو ستاره این ویدیو، یعنی خازن پلی استر. این خازن‌ها که عضو خانواده بزرگ خازن‌های فیلمی حساب میشن، به خاطر ساختار و موادی که توشون به کار رفته یه سری قابلیت‌های باحال دارن. همونطور که از اسمش پیداست، اصل داستانش یه لایه خیلی نازک پلاستیک پلی استره که بهش میگن دی الکتریک. این فیلم پلاستیکی بین دو تا صفحه نازک فلزی قرار گرفته و کل این مجموعه رو یا لوله میکنن یا لایه به لایه روی هم میذارن و تهش توی قاب پلاستیکی میکنن. اما چرا این ساختار مهمه؟ این ساختار چند تا مزیت کلیدی به خازن‌های پلی استر میده. اولا این خازن‌ها مثبت و منفی ندارن. یعنی چی؟ یعنی برعکس خازن‌های الکترولیتی لازم نیست نگران باشید که کدوم پایه رو کجا وصل کنید. همین ویژگی کار باهاشون رو مخصوصا برای تازه‌کارها خیلی راحت‌تر میکنه. دوما این خازن‌ها پایداری خیلی خوبی در برابر تغییرات دما و فرکانس دارن. این یعنی ظرفیتشون با گرم و سرد شدن هوا یا تغییر فرکانس سیگنال زیاد عوض نمیشه. این پایداری اونا رو برای کارهای دقیق مثل مدارهای زمانبندی و فیلترهای صوتی ایدئال میکنه. سوما خازن‌های پلی استر عمر طولانی‌تری نسبت به خازن‌های الکترولیتی دارن، چون دی الکتریکشون مایع نیست که به مرور زمان خشک بشه. این خازن‌ها رو کجا میتونید پیدا کنید؟ تقریبا همه جا، از مدارهای محافظ برق برای گرفتن نوسانات ناگهانی ولتاژ تا مدارهای فیلتر منابع تغذیه برای صاف کردن جریان، و توی مدارهای صوتی به عنوان خازن کوپلینگ برای انتقال سیگنال صدا بین طبقه‌های مختلف آمپلیفایر. یکی از چالش‌های کار با این خازن‌ها خوندن عدد روی اوناست. برعکس خازن‌های الکترولیتی که معمولاً ظرفیت و ولتاژشون واضح نوشته شده، خازن‌های پلی استر اغلب یه سیستم کدگذاری دارن. معمولاً روشون 3 تا عدد و یه حرف می‌بینید. دو رقم اول مقدار اصلیه و رقم سوم تعداد صفرهاییه که باید جلوی اون دوتا بذارید. مقداری که به دست میاد بر حسب پیکوفاراده. مثلا کد 104 یعنی 10 به همراه 4 تا 0 که میشه 100,000 پیکوفاراد. برای تبدیل به واحد آشناتر، 100,000 پیکوفاراد معادل 100 نانوفاراده یا 1/10 میکروفاراد هست. حرفی هم که بعد از عددها میاد تلرانس یا درصد خطای مجاز خازن رو نشون میده. مثلا J برای 5% و K برای 10%. یاد گرفتن این کدها یه مهارت فوق‌العاده کاربردیه که شما رو تو تعمیرات یه پله جلو میندازه. هیچ قطعه‌ای ابدی نیست و خازن‌ها هم از این قاعده مستثنا نیستن. اما چی باعث خرابیشون میشه و یه خازن خراب چه شکلیه؟ فهمیدن این موضوع کمکتون میکنه سریعتر مشکل رو پیدا کنید.
برخلاف خازن‌های الکترولیتی که ممکنه باد کنن یا مایع ازشون نشت کنه و علائم خرابیشون کاملا مشخصه، خازن‌های پلی استر معمولا از نظر ظاهری هیچ تغییری نمی‌کنن. خیلی به ندرت پیش میاد که روشون ترک، شکستگی یا جای سوختگی ببینید. برای همین نگاه کردن بهشون برای تشخیص سلامت تقریبا بیفایده است و باید سراغ تست الکتریکی بریم. خرابی‌های الکتریکی یه خازن چند مدل اصلی داره. اولی اتصال کوتاه. این دیگه ته بدشانسیه. تو این حالت لایه عایق داخلی از بین رفته و 2 تا صفحه رسانا به هم چسبیدن. خازن قشنگ تبدیل به یه تیکه سیم و جریان رو بدون هیچ مقاومتی عبور میده. این اتفاق میتونه باعث کشیدن جریان زیاد از منبع تغذیه و آسیب به قطعه‌های دیگه بشه. دومی مدار بازه. توی این حالت یکی از پایه‌های خازن از داخل قطع شده. خازن دیگه نمیتونه هیچ انرژی ذخیره کنه و انگار اصلا تو مدار نیست. اگه این خازن نقش فیلتر رو داشته باشه، با خراب شدنش کلی نویز وارد مدار میشه. اگه توی مدار زمانبندی باشه، تایمر دیگه کار نمیکنه. سومی نشت جریانه. یه خازن سالم باید بتونه شارژ الکتریکی رو برای یه مدت معقولی نگه داره. توی خازن نشتیدار اون عایق داخلی کیفیتش رو از دست داده و دیگه کاملا عایق نیست. در نتیجه خازن هی یواشکی شارژش رو خالی میکنه. توی مدار این نشت جریان میتونه باعث عملکرد اشتباه، داغ شدن قطعات و به هم ریختن ولتاژهای دقیق مدار بشه. چهارمی تغییر ظرفیته. با گذشت زمان و تحت تاثیر عواملی مثل گرما و ولتاژ ممکنه ظرفیت اسمی یک خازن کم کم تغییر کنه. با اینکه خازن‌های پلی استر از این نظر خیلی پایدارن، اما این اتفاق غیر ممکن نیست. اگه ظرفیت یک خازن توی مدار حساس بیشتر از حد مجازش مثلا 20% تغییر کنه، کل مدار رو مختل میکنه. عواقب این خرابی‌ها بستگی به نقش خازن توی مدار داره. یه خازن خراب تو منبع تغذیه میتونه باعث بشه دستگاه اصلا روشن نشه. یه خازن خراب تو مدار صوتی میتونه باعث ایجاد نویز، صدای هوم یا قطع شدن کامل صدا بشه. تو مدارهای دیجیتال خرابی یه خازن بایپس میتونه باعث هنگ کردن پردازنده و قاطی کردن دستگاه بشه. برای همینه که توانایی تست دقیق این قطعات یه مهارت حیاتیه برای هر تعمیرکار یا علاقه‌مند به الکترونیکه. حالا که با تئوری کار آشنا شدیم، وقتشه که ابزار اصلی کارمون رو معرفی کنیم. اینم از ابزار جادویی ما، مولتی متر. این رفیقمون چشم و گوش شما تو دنیای نامرئی برقه. این دستگاه باحال که بهش آچار فرانسه مهندس‌های الکترونیک هم میگن، به شما اجازه میده کمیت‌های مختلفی مثل ولتاژ، جریان و مقاومت رو اندازه بگیرید. اما برای تست خازن ما به 2 تا قابلیت کلیدی توی مولتی متر دیجیتال امروزی نیاز داریم: حالت تست خازن و حالت تست مقاومت. حالت اندازه‌گیری ظرفیت، این حالت که معمولا با نماد خازن مشخص میشه، قلب تپنده تست ماست. این بهترین و صافترین راه برای فهمیدن سلامت یک خازنه. وقتی مولتی متر رو روی این حالت میذاری، دستگاه یه ولتاژ کوچیک به خازن میده. زمان شارژ شدنش رو اندازه میگیره و از روی اون ظرفیت خازن رو حساب میکنه و روی صفحه نشون میده. این روش به ما میگه که آیا خازن هنوز ظرفیت اسمی خودش رو داره یا نه. حالت اندازه‌گیری مقاومت، این حالت که با نماد اومگا مشخص میشه، تو همه مولتی مترها حتی مدل‌های قدیمی و ارزون وجود داره. اگه مولتی متر شما حالت تست خازن رو نداره، اصلا نگران نباشید. با استفاده از این حالت هم میتونید اطلاعات خیلی مفیدی درباره سلامت خازن به دست بیاریم. این روش به ما کمک میکنه بفهمیم خازن اتصال کوتاه شده یا نشتی داره یا نه. توی این حالت ما رفتار خازن رو موقع شارژ شدن یا جریان ضعیف خود مولتی متر تماشا میکنیم. برای تست‌های فوق دقیق، حرفه‌ای‌ها از دستگاهی به اسم LCR متر استفاده میکنن. اون دستگاه علاوه بر ظرفیت، پارامترهای دیگه مثل مقاومت سری معادل ESR رو هم اندازه میگیره که برای تشخیص خرابی‌های نامحسوس خیلی خوبه. میتونید برای آشنایی با ESR و ESL روی ویدیوی بالا کلیک کنید. اما خبر خوب اینه که برای 95% موارد خرابی خازن پلی استر یه مولتی متر دیجیتال خوب کاملا کافیه و شما نیازی به تجهیزات گرون قیمت ندارید. پس بیایید مولتی مترتون رو آماده کنید و وارد بخش عملی ماجرا بشیم. رسیدیم به هیجان انگیزترین بخش ویدیو. اینجا خیلی عملی و مرحله به مرحله بهتون نشون میدم که چطور خازن‌های پلی استر رو تست کنید. لطفاً حواستون رو جمع کنید و قدم به قدم با من بیایید. ایمنی و باز هم ایمنی. این مرحله از همه چی مهمتره. سرسری ازش نگذرید لطفاً. خازن‌ها حتی بعد از قطع شدن برق میتونن شارژ الکتریکی خطرناکی رو نگه دارن.
دست زدن به پایه‌های خازن شارژ شده میتونه یه شوک الکتریکی دردناک به شما بده و حتی به مولتیمترتون آسیب بزنه. پس همیشه و حتما قبل از دست زدن به خازن یا تست کردنش اون رو دشارژ یا تخلیه کنید. چطور این کار رو بکنیم؟ بهترین و امن‌ترین راه استفاده از یک مقاومت با مقدار متوسط مثلا 1 کیلو اوم. کافیه پایه‌های مقاومت رو برای چند ثانیه به دو پایه خازن وصل کنید. این کار باعث میشه شارژ خازن آروم آروم بدون جرقه خالی بشه. روش سریع و با احتیاطش هم میتونید از یک پیچ‌گوشتی با دسته عایق استفاده کنید و با قسمت فلزیش دو پایه خازن رو به هم وصل کنید. احتمالاً یه جرقه کوچیک میبینید که نشون میده خازن تخلیه شده. این روش برای خازن‌های کوچیک مثل پلی استر معمولاً بی خطره، ولی برای خازن‌های بزرگ و ولتاژ بالا هرگز این کار رو نکنید، چون جرقه بزرگ و جریان لحظه‌ای بالا میتونه به پایه‌ها و خودتون آسیب بزنه. برای دقت بیشتر بهتر خازن رو با حویه و قلکش از روی برد جدا کنید. تست خازن روی برد میتونه به خاطر وجود قطعه‌های دیگه شما رو به اشتباه بندازه و نتیجه دقیقی نده. روش اول تست با حالت ظرفیت سنجه. این دقیق ترین روشیه که با یه مولتیمتر میتونید انجام بدید. مولتیمترتون رو بذارید دو حالت ظرفیت سنج. این حالت معمولا با نماد خازن یا واحدهای میکروفاراد نانوفاراد مشخص شده. پراپ‌های قرمز و مشکی مولتیمتر رو به دو پایه خازن پلی استر وصل کنید. همونطور که گفتم این خازن قطبیت نداره، پس فرقی نمیکنه کدوم پراپ به کدوم پایه وصل بشه. عدد روی نمایشگر مولتیمتر ثابت که شد، حالا عدد رو با مقداری که روی بدنه خازن نوشته شده مقایسه کنید. اگه عدد نمایشگر نزدیک به ظرفیت اسمی خازن باشه، خازن شما سالمه. مثلا برای یک خازن با کد 104 یعنی 100 نانوفاراد، دیدن عددی بین 90 تا 110 نانوفاراد کاملا طبیعیه. این اختلاف به خاطر تولرانس ساخت خازنه. ببینید من این خازن 100 نانوفارادی رو تست میکنم و مولتیمتر عدد 103.9 نانوفاراد رو نشون میده. این یعنی خازن کاملا سالمه. اگه عدد نشون داده شده خیلی با مقدار اسمی فرق داشته باشه، مثلا برای همین خازن 100 نانویی عددی مثل 20 یا 200 نانوفاراد ببینید، یا اگه مولتیمتر عدد 0 یا OL یعنی خارج از محدوده رو نشون بده، خازن شما قطعا خرابه و باید عوض بشه. این یعنی خازن یا ظرفیتش رو از دست داده یا از داخل قطع شده. روش دوم تست با حالت مقاومت سنج وقتی ظرفیت سنج ندارید. این روش به اندازه روش اول مستقیم نیست، اما میتونه اطلاعات حیاتی در مورد اتصال کوتاه یا نشتی خازن به ما بده. اول سلکتور مولتیمتر رو بذارید رو حالت اندازه‌گیری مقاومت. پراپ ها رو به دو پایه خازن که قبلا دشارژ کردید وصل کنید. اینجا ما دنبال یه عدد ثابت نیستیم، بلکه رفتار عددها رو زیر نظر میگیریم. خازن سالم به محض اتصال پراپ ها باید ببینید که مقدار مقاومت از یک عدد پایین شروع میشه و سریع بالا میره تا در نهایت به بی نهایت برسه و مولتیمتر عبارت OL یا 1 رو نشون بده. این رفتار نشون میده که خازن داره با جریان مولتیمتر شارژ میشه و عایقش سالمه. اگه به محض اتصال پراپ ها مولتیمتر یه مقاومت خیلی پایین نزدیک به 0 نشون بده و اون عدد ثابت بمونه، یعنی خازن شما اتصال کوتاه کرده. این خازن رسما یه تیکه سیمه و باید فوراً عوض بشه. اگه مقاومت تا یه عدد مشخصی بالا بره و همونجا وایسه و به بی نهایت نرسه، مثلا روی 50 کیلو اوم بمونه، این نشونه یه خازن نشتی داره. دیالکتریکش دیگه کامل عایق نیست. این نوع خرابی خیلی شایعه و با این روش خوب مشخص میشه. اگه از همون اول مولتیمتر مقاومت بی نهایت OL رو نشون بده و هیچ تغییری نکنه، به احتمال زیاد خازن از داخل قطع شده. به همین سادگی با دو تا روش متفاوت و فقط با یه مولتیمتر تونستیم وضعیت سلامت یه خازن پلی استر رو کامل چک کنیم. چند تا نکته تکمیلی رو بهتون بگم که دیگه کارتون حرفه‌ای بشه. همونطور که گفتم تست خازن روی برد میتونه شما رو گول بزنه. اگه خازن رو روی برد تست کردید و نتیجه مشکوک بود، مثلا اتصال کوتاه نشون داد، حتما یه پایش رو از برد آزاد کنید و دوباره تست کنید. ممکنه یه قطعه دیگه توی مدار شما رو به اشتباه انداخته باشه. حواستون باشه که مولتیمترهای معمولی نمیتونن پارامترهای مهمی به اسم ESR یا مقاومت سری معادل رو اندازه بگیرن. ESR تو فرکانس‌های بالا مهم میشه و بالا رفتنش یکی از دلایل اصلی
خرابی خازن‌ها تو منابع تغذیه‌ای سویچینگه. با اینکه این مشکل تو خازن‌های پلی‌استر کمتر از الکترولیت‌ها پیش میاد، اما برای عیب‌یابی‌های خیلی حرفه‌ای یه ESR متر یا LCR متر لازمه. اگه فهمیدید یه خازن خرابه، موقع جایگزین کردنش به دو تا نکته کلیدی توجه کنید. خازن جدید باید دقیقاً همون ظرفیت خازن قبلی رو داشته باشه. مثلا 100 نانوفاراد با 100 نانوفاراد. ولتاژ کاری خازن جدید باید مساوی یا بیشتر از ولتاژ خازن قبلی باشه. هیچ وقت، تاکید میکنم هیچ وقت، از خازنی با ولتاژ پایینتر استفاده نکنید، چون سریع میسوزه. استفاده از خازن با ولتاژ بالاتر هیچ مشکلی نداره و حتی بهتر هم هست. خب رفقا، دم همتون گرم که تا اینجا با من بودید. امروز با هم یاد گرفتیم که خازن پلی‌استر چیه، چه کاربردهایی داره و مهمتر از همه چطوری با دو روش ساده و فقط با یه مولتیمتر سلامتش رو چک کنیم. ما هم روش ظرفیت سنج رو برای اندازه‌گیری دقیق ظرفیت و هم روش مقاومت سنج رو برای تست اتصال کوتاه و نشتی بررسی کردیم. حالا شما این قدرت رو دارید که یکی از رایج‌ترین دلایل خرابی دستگاه‌های الکترونیکی رو خودتون پیدا کنید و حل کنید و کلی تو وقت و هزینه‌هاتون صرفه‌جویی کنید. دیگه لازم نیست با دیدن یه برد خراب احساس سردرگمی کنید. امیدوارم این آموزش براتون مفید بوده باشه. تعمیرات الکترونیک یه دنیای جذاب پر از چالش و یادگیریه و هر مهارتی که به دست میارید شما رو یک قدم به استادی نزدیکتر میکنه. اگه از این ویدیو خوشتون اومد و یه چیز جدید یاد گرفتید، اون دکمه لایک رو بکوبید که به ما انرژی بده. این کار شما باعث میشه ما محتوای با کیفیت تری براتون بسازیم. اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید، اون دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو بزنید تا هیچ کدوم از ویدیوهای آموزشی و ترفندهای تعمیراتی بعدی رو از دست ندید. به اشتراک گذاشتن این ویدیو با دوستانتون که به این جور چیزا علاقه دارن بزرگترین کمکیه که میتونید به ما بکنید. و حالا نوبت شماست. تو بخش نظرات برامون بنویسید شما معمولا از چه روشی برای تست خازن استفاده میکنید. تا حالا تو تشخیص خرابی خازن‌ها به چالش خاصی برخوردید؟ تجربه‌هاتون رو با ما و بقیه به اشتراک بذارید. منتظر خوندن نظرات ارزشمندتون هستم. تا ویدیوهای بعدی و یه آموزش خفن دیگه، دمتون گرم و موفق باشید. فعلا.